سلام عرض می کنم خدمت همه عزیزان، امیدوارم حالتون خوب باشه. سوالی که مطرح میشه این هست که در واقع چرا افزایش یا کاهش نرخ بهره به صورت مستقیم روی قیمت سهام مؤثر نیست؟ چرا بنده معتقدم که افزایش نرخ بهره در شرایط فعلی اقتصاد به نفع بازار سهام هست و کاهش اون به ضرر بازار سهام هست؟ خب برای اینکه اینو خدمتون توضیح بدم، یک مغالطه متاسفانه وجود داره که بخش عمده از فعالان عزیز بازار معتقد به این مغالطه هستند و در محاسبات خودشون اشتباه میکنن و اون این هست که ما وقتی میخوایم قیمت یا ارزش ذاتی یک سهم رو محاسبه کنیم چه نرخ تنزیلی رو به کار میگیریم، یا به عبارت دیگر هزینه فرصت سرمایه گذاری در بازار سهام چقدر هست. خب برخی از افراد معتقدند و احتمالاً به شرایط زندگی خودشون توجه میکنند، معتقدند که هزینه فرصت در واقع سرمایه گذاری در بازار سهام سپرده بانکی است. ببینید، این برای خیلی از افراد ممکنه درست باشه، یعنی افرادی هستند که هیچ کسب و کار دیگری به جز سرمایه گذاری در بازار بورس یا سرمایه گذاری در بازار در واقع در سپرده بانکی ندارند. برای این افراد جایگزین سرمایه گذاری در بازار بورس سپرده گذاری در بانک است. بنابراین برای این افراد، وقتی این افراد میخوان محاسبه کنند قیمت سهام رو برای خودشون، ارزش ذاتی که در نظر میگیرند با استفاده از نرخ سپرده بانکی یا نرخ آلترناتیو یا جایگزینی هست که این افراد باید در نظر بگیرند، یعنی مثلا یه چیزی حدود 18 تا 20 درصد. منتها فعالانی که در بازار سرمایه با کار خودشون در کار خودشون وارد هستند، حتی اگر که بنا داشته باشند از سهام خارج بشوند، معمولا وارد اوراق میشوند. بنابراین برای این افراد نرخ اوراق هست که نرخ جایگزین مناسبی هست که یه چیزی حدود 22 درصد هست. در بازار سهام شاید هیچ فعال بازار سهام نباشه که به بازار بین بانکی دسترسی داشته باشه. بنابراین نرخ بازار بین بانکی به طور مستقیم تأثیری بر ارزش ذاتی سهام نخواهد داشت. اما تعداد بسیار زیادی از افراد در بازار سهام هستند که در فعالیت‌های جایگزین حضور دارند. برای این افراد معمولاً نرخ آلترناتیو یا نرخ جایگزین حداقل نرخ تورم هست. یعنی مثلا فرد یک تجارت داره یا یک واحد تولیدی داره، اگر در بازار سهام سرمایه گذاری نکنه، مثلا در سرمایه در گردش یا موجودی انبار کارگاه خودش سرمایه گذاری خواهد کرد. ارزش کالای موجود در انبار به اندازه تورم رشد می کند. سوال اینجاست که فعالان بازار سهام به طور مؤثر بین کدام یک از این اقشار هستند؟ این خیلی برای ما مهمه. چرا؟ برای اینکه اون وقت ما باید میانگین این افرادی که در بازار سهام فعال هستند رو، میانگین ارزش جایگزینی یا میانگین اون نرخ آلترناتیو یا جایگزینی که وجود داره، باید در نظر بگیریم تا بتونیم ارزش ذاتی سهام رو به دست بیاریم. این نرخ از یک ریسک پریمیومی بالاتر از نرخ تورم میتونه باشه تا یک ریسک پریمیومی بالاتر از نرخ سود سپرده های بانکی. باور بنده این هست که افرادی که ریسک گریز هستند، اینها در بازار سهام حضور ندارند. بنابراین نقش اون نرخ سپرده بانکی بسیار محدود و کم هست و نرخ جایگزین یا نرخ آلترناتیوی که به عنوان در واقع نرخ ثابت در هزینه سرمایه ما باید در نظر بگیریم، یک چیزی در نزدیکی نرخ تورم، البته نرخ تورم انتظاری بلند مدت هست. و باور بنده این هست که نرخ تورم انتظاری بلند مدت ما الان داره به تدریج به نرخ تورم فعلی که سطح بسیار بالایی هست از نظر تاریخی متاسفانه داره نزدیک میشه و این دلیل عمده کاهش ارزش سهام در بازار سرمایه است. بنابراین اگر بخوام خلاصه کنم خدمتتون رو، هر نوع سیاستی که نرخ تورم انتظاری بلند مدت رو
نزد فعالان بازار کاهش بده، در نهایت به نفع بازار سرمایه خواهد بود و به عکس هر نوع سیاستی که نرخ تورم بلند مدت رو افزایش بده به شدت به ضرر بازار سرمایه هست. به این دلیل هست که من خدمتتون عرض کردم که کاهش نرخ بازار بین بانکی به نفع بازار سرمایه نیست، میتونه در یک روز اثر روانی داشته باشه و یک روز جریان پول حقیقی به بازار رو مثبت کنه، ولی همینطور که ملاحظه فرمودید از زمانی که آحاد اقتصادی به این نتیجه رسیدن که دولت برنامه جدی برای کنترل تورم نداره و مجلس هم بنا نداره مقابله کنه با افزایش نرخ تورم و اثباتش هم این هست که بودجه سال 1401 رو شما در نظر بگیرید و همکاری دولت و مجلس رو در زمینه تصویب یک بودجه تورمی و موارد دیگری که نشون داده که دولت مقید به کاهش نرخ تورم نیست، شما ملاحظه میبینید که هر روز وضعیت بازار متاسفانه بدتر شده. امیدوارم که یک حرکتی شکل بگیره در جهت اینکه ارزش ذاتی بازار سرمایه تقویت بشه. در آینده برای شما بیشتر درباره اینکه چه باید کرد تا اینکه بازار سرمایه به شرایط گذشته خودش برسه و بازاری باشه که باز هم مردم به این بازار اعتماد کنن، در آینده خدمت شما برنامه‌های متعددی رو خواهم داشت. اگر سوالی در زمینه‌های تحلیل‌های اقتصادی و مالی و سرمایه‌گذاری دارید مطرح بفرمایید، ما در برنامه سوال پیش در خدمت شما هستیم و پاسخ خواهیم داد. خدا نگهدار شما.